ای خوش دلی که عشق و سوداش لبر است خدوای و جبرائیل که تو بی پیامبر است عالم با کفر عاشق اگر همره می کنی این ماجرا حکایت سلمان و بوذر است در حالمی سلوک خواص و عوام نیست رحمت به جور و کفر به حیوان برابر است هر کس عمل ز خویش نداند نه مومن است وانم که نسبتش نه به حق داد کافر است این نکته حل نمی شود از عقل می بیار تا شرح دهم گرت از بنده باور است خودسی نکوست هرچه رسد از جناب دوست در ضمن هر فساد صلاح مقرر است بگردون ابرش از رحمت برآمد از دلی دریا که دریا شد از آن سرا که سرا شد از آن دریا بخار از دشتی پیدا شد چو ترکانی بخارایی زتیری ترکشش سوزد سری خارا زبون خارا زبان بکشاد از سوسن
چون بشیر از مژده‌ای یوسف زست در چشم نرگس همچون یعقوب نابینا قوامی جسم را بر زبان روح را مزگر کلامی نه که پیغمبر ولی خالقی یکتا علی حالی علی حالا ولی والی ولی والا وسیعی سیدی بوتا به حکمش جمله مافی ها حدیث خاطرم آمد که می فرمود پیغمبر با اصحاب شبی معراج سری لیلت الاسرا با تاخی آسمان چارم بدیدم من از رحمت هزاران مسجد اندر درونی مسجدی اقصا مسجد هزاران تاق بر تاق محراب با هر محراب 200 منبر با هر منبر علی پیدا ز پیغمبر چو بشنیدند اصحاب این سخن گفتند که دیشب با علی بودم جمله جمع در یک جا تبسم کرد سلمان این سخن گفتا با پیغمبر با غیر از خود ندیدم چی کس در نزده آن مولا ابوذر گفته با سلمان بروی پاک پیغمبر نشسته بودم من در خدمتش در گوشه تنها
با گوشی فاطمه خوردین سخن گفتا علی دیشب که تا صبح از درونی خانه پا ننهاد برون اصلا سلام آورد بر آمد که مسند نشینی بارگاهی قرب اوهدنا اگرچه برغم سایر شدم بر صورت غما ولیت از ما بگذشت با ما بوده در بالا جنابش خالق باشد که بر خلقش 200 عالم به هر حالم 200 آدم به هر آدم 200 دوا علی خلق است در خلقت که باشد خلقتش یکتا علی سر است در وحدت که باشد سر بی همتا وصفش این چنین باشد که میگویند در عالم ز خندق جست و مرهب کشت اندر بیشهی هجا چو این اوصاف را بشنید از وصفی کمالی او گرفت انگشت حیرت بر دهانش بوعلی سینا شنیدم یا ولی
یا علی گفت نسیم غنچه را باز میکرد و گوشی غنچه کم کم یا علی گفت شما بارزشی باران رحمت ندای کرده آنم یا علی گفت مگر پروردگاری آفرینش و موجودات عالم یا علی گفت دمی که روی در آدم دمیدند ایز جا برخواست آدم یا علی گفت و هنگامی فرو رفتم به توفان نبی الله اکرم یا علی گفت هنگامی فگندن داخلی نار خلیل الله اعظم یا علی گفت عصا در دست موسی اژدها شد کلمات جا مسلم یا علی گفت چگونه زنده می شد شان مرده یقین عیسی مریم یا علی گفت پیامبر در شبی معراج میشنید ندای آمدانم یا علی گفت پیامبر در خروج از آسمان و قصدی کل به غزم یا علی گفت علی را ضربتی کاری نمیشد گمانم ابن ملجم یا علی گفت علی در خون بدوشی آن پیامبر
خداوند جنان است خداوند کلام است شکور است غفور است رؤوف است ودود است حکیم است کریم است قدیم است قدیر است بصیر است لطیف است عزیز است عظیم است کجا حق برد را و پایان صفاتش علمای و فضلای و فقرا را نرسد کس و کمالش نبرد را به جلالش متفکر و وصالش من و شبا و خیالش شب و روز و مبسالش که خداوند ز قدرت ما خورشید منور کند و باز سما بارد و دارد و از و نکشد چشم از خارا پادشاه است که او را نه شریک است و نه مانند نه خویش است و نه پیوند کریم است بی فیضی کرمش میرسد از امر عطایش با گلوخوار و خسارد اما جا بارد و واقف بود از حال دلی به سر و سامان اما هزدم زدنی موری شگان او چو حکیم است اما را دارو دربان کند او مرمه دلهای فگار است مگر غمزده یار است رساند به نوا مرحمتش شاه و گدای مرغش بیزه برارد پس از آن بال و پرارد ثمر از هر شجر آرد شجر از هر ثمر آرد پدری به پسر آرد پسری به پدر آرد اما اینها به سر آرد ببرد شب سمر آرد شب ظلمت خمر آرد ز دلی نه شکر آرد شو ز دریا گوهر آرد ز بحر عنبر سارد بعد از آنم ده خدا نده رسولی حربی و عجمی و قریشی و مکی و مدنی که بود مقصد و مقصود دو عالم شرفی آدم و عالم که فارس مقدم و خدا اکبر و اعظم شنو عالم و عرفم و صفات زم بهتر و مقام زم برتر که بود سید سرور خدا کرده قبولش و خلق رسولش بنمود و بستود و به تفکر بنگر لطف خداوند عطا را
بشی پایدهی به سر و بارا
حضرت قادس خدا وعد نبی سرور والی شای منبر منمو رانما سوی خدا خلق خدا قفص مالك بينهم خواريان نفس مالك خير از خود کردی به من نصیبه ای کسمات سنبه پناک سمالا